سلام، مهسا رضایی هستم و با یه تمرین کراسفیت دیگه برگشتم پیشتون. تمرین امروز از 2 تا پارت تشکیل میشه و فقط هم به یه جفت دمبل نیاز داره. تو پارت اول 5 دقیقه زمان داریم و باید تا جایی که میتونیم برپی بزنیم، چون که رکوردمون میشه تعداد برپی که تونستیم توی این 5 دقیقه اجرا کنیم. بعدش 2 دقیقه استراحت میکنیم و به عنوان پارت دوم تمرین باید یه سری از حرکات رو با 2 تا دمبل تو سریع ترین حالت و کوتاه ترین زمان ممکن اجرا کنیم که رکورد پارت دوم مقدار زمانی هست که تموم کردن این حرکات طول میکشه. بریم که نحوه اجرای تمرین رو وقتی که دارم خودم انجام میدم یاد بگیرید. اما قبل اینکه شروع کنیم لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. مثل همیشه یه تایمر استفاده میکنیم و با اپلیکیشنی که قبلا بهتون معرفی کردم رو قسمت فورد تایم روی استارت کلیک کنید و با شمارش معکوس آماده میشیم که تمرین رو شروع کنیم. توی 5 دقیقه اول باید بیشترین تکراری که میتونیم رو برپی بزنیم و چون این زمان قرار طولانی باشه و 5 دقیقه طول میکشه، سرعتی رو انتخاب کنید که بتونید تا تهش با همون سرعت ادامه بدید. اگه خیلی تند برپی زدن رو شروع کنید احتمالا نفستون تموم میشه و از یه جایی به بعد باید بایستید و استراحت کنید و اینجوری زمان بیشتری رو از دست میدید. اگه نفس کشیدن رو موقع برپی زدن فراموش نکنید، میتونید بدون توقف و ایستادن برپی رو ادامه بدید و برای استراحت فقط سرعت برپی زدنتون رو آهسته تر کنید تا بتونید بهتر نفس بکشید. و یادتونم باشه که توی برپی باید سینه‌تون به زمین بخوره. آخرش هم موقع بلند شدن یه پرش خیلی کوچیک میتونه کافی باشه. اگه هم پریدن براتون سخته، همین که کامل و صاف بایستید و بعد دوباره به سمت زمین برگردید کافیه. اما من پاهام رو موقع شنا رفتن جفت پا باز و بسته میکنم تا سرعتم بیشتر بشه و بتونم تکرارای بیشتری رو بزنم. اما این اجباری نیست. شما اگه براتون سخت بود میتونید پاهاتون رو تک تک باز و بسته کنید. نصف زمان گذشت و فقط 2 دقیقه و نیم دیگه باقی مونده. منم سعی کردم تقریبا همون سرعتی که اول داشتم و حفظ کنم و یه مقدار خیلی کمی کاهش سرعت داشتم واسه اینکه بهتر نفس بکشم. وقتی هم قراره که یه حرکت رو تو زمان طولانی مدتی بزنی، وسط تمرین نباید روی این تمرکز کنی که کجات خسته شده یا زمان چرا نمیگذره، وای من دیگه نمیتونم یا از این حرفا. تمرکزت رو توی هر تکرار بذار روی مدل نفس کشیدنت. مطمئن شو که داری درست و کافی نفس میکشی و همینطور تکرارهات رو هم بشمار. خودتو تشویق کن و بعد هر 10 تکرار هدف جدید واسه تموم کردن 10 تکرار بعدی بذار.
ثانیه آخره و سعی میکنیم که سرعتمون رو بیشتر کنیم چون بعدش 2 دقیقه استراحت داریم. پس تا جایی که میتونید در این ثانیه ها استفاده کنید. پنج، 4، 3، 2، 1. این 5 دقیقه هم تموم شد. خب من تونستم 82 تا برپی توی این 5 دقیقه بزنم. شما هم حتما تعداد برپیایی که زدین رو تو کامنت ها برام بنویسید. حالا هم 2 دقیقه زمان داریم که آب بخوریم و نفس بگیریم که پارت دوم تمرین رو شروع کنیم. برای پارت دوم تمرین به یه جفت دمبل نیاز داریم. اگه تو خونه تمرین میکنید و دمبل دم دستتون نیست، میتونید از هر شیء وزندار دیگه ای استفاده کنید. مثلا میتونید تو بطری آب معدنی کوچیک سنگ یا شن بریزید که وزن بگیره و بعد به عنوان دمبل استفادهش کنید. اما اگه از این روش استفاده کردید، حتما بطریتون رو وزن کنید و بدونید که چند کیلو شده. توی پارت دوم تمرینم باید با 2 تا دمبلتون 40 تکرار فرانت اسکوات، 30 تکرار ددلیفت، 20 تکرار پرس سرشونه با کمک پاها و 10 تا تکرار تراستر انجام بدید. اگه هم وزن دمبلی که انتخاب میکنید خارج از چارتی هست که جلوتر بهتون میگم و میخواید سبکتر وزنه بزنید، سعی کنید دمبلی رو انتخاب کنید که اونقدی سنگین باشه که حداقل تو حرکت اول انجام 40 تا تکرار فرانت اسکوات واسهتون چالش برانگیز بشه و نتونید خیلی راحت و بدون استراحت 40 تا تکرار رو تموم کنید. خب 20 ثانیه آخره و آماده میشیم که پارت بعدی تمرین رو با شروع دقیقه 7 اجرا کنیم. 5، 4، 3، 2، 1. اگه وزنهاتون سنگینه از داخل پاتون دمبلا رو سوین کنید که مثل از زانوهاتون داخل نره. این اولین نکته. دمبلتون هم بر اساس وزنه دمبل مسابقات. اگه تو سطح پیشرفته هستید برای خانوم ها هر دمبل 15 کیلوگرم و برای آقایون 22.5 کیلوگرم هست. تو سطح متوسط دمبل خانوم ها 12.5 و آقایان 15 کیلوگرم هست و تو سطح مبتدی دمبل خانوم ها 10 کیلوگرم و آقایون 12.5 کیلوگرم هست. اگه هم میخواین وزنه سبکتر از 10 یا 12.5 انتخاب کنید، سعی کنید همون جوری که گفتم اونقدر سبک نباشه که تمرین دیگه براتون چالنجی نداشته باشه. من تصمیم گرفتم که 40 تا تکرار رو توی 2 تا پارت بزنم و فقط یه استراحت توی فرانت اسکوات هم داشته باشم. پس پارت اول رو با تکرارای بیشتر تموم میکنم چون توی پارت دوم خسته ترم و تموم کردن تکرارا سخت تر میشه. من اینجا 25 تا تکرار زدم و حالا 15 تا تکرار باقی مونده تا فرانت اسکواتم رو تموم کنم. شما اما اگه براتون سخت بود میتونید فرانت اسکوات رو توی 3 تا پارت یا حتی 4 تا پارت با 10 تا تکرار تموم کنید. سعی کنید حداقل 90 درجه رو بشینید. اگه براتون سخته میتونید از یه باکس استفاده کنید و تا جایی که باسنتون به باکس بخوره پایین برید و به بالا برگردید. بدون اینکه زمان از دست بدم مستقیم رفتم سراغ ددلیفت و میخوام 30 تا تکرار رو پشت سر هم بزنم چون من ددلیفتم خوبه و گریپ دستامم قویه، یعنی از گرفتن دمبل انگشتم خسته نمیشه. اما اگه شما نیاز داشتید میتونید تکرارهای ددلیفتتون رو هم توی 2 یا 3 تا ست اجرا کنید.
استایلتون توجه کنید که موقع انجام ددلیفت کمرتون گرد نشه، پشتتون صاف بمونه وقتی پایین میرید و بالا برمیگردید و حداقل هم یه طرف دمبل باید تو ددلیفت به زمین بخوره تا یه تکرارتون حساب بشه. حالا قبل از انجام پرس سرشونه یکم استراحت میکنم و میخوام که این 20 تا تکرار رو توی 2 تا ست 10 تایی انجامشون بدم. توی این حرکت باید دمبل رو از روی شونه هاتون به بالای سرتون ببرید. اینکه چقدر از پاتون استفاده میکنید به استایل و تکنیک خودتون برمیگرده. فقط باید وقتی دستتون بالای سرتون میره آرنجاتون کاملا صاف بشه که یه تکرارتون شمرده شه. شما میتونید با 4 تا 3 تا 5 تایی پرس سرشونه رو تموم کنید و یا اگه میخواین تو 3 تای کمتری انجامش بدید میتونید با 3 تا ست و تکرارهای 8، 7 و 5 اجراش کنید. دست راستم تو تکرار آخری که زدم کامل صاف نشد، واسه همین از خودم یه نورف گرفتم. حالا میخوام قبل از شروع تراستر اول یه دونه تکرار پرس سرشونه انجام بدم و بعد 10 تا تراستر رو به 2 تا ست 5 تایی تقسیم کنم. تراستر رو هم مثل اسکوات میتونم با یه باکس اجرا کنم و چیزی که توش مهمه این که اول از همه سعی کنیم 90 درجه رو بشینیم و دوم از همه به محض پا شدن از اسکوات دستا رو باید به بالای سرمون ببریم. شما نمیتونید اسکوات و پرس سرشونه رو جدا جدا انجام بدید، در این صورت اون حرکت شما شمرده نمیشه. دمبل ها رو هم نمیتونید از بالای سرتون به پایین ول کنید و باید کنترل شده روی زمین بذاریدش. اگه این کارو کردید تکرار آخرتون شمرده نمیشه و باید دوباره اجراش کنید. همین چیزی که الان برای من اتفاق افتاد، چون نتونستم دمبلا رو کنترل شده پایین بیارم جریمه میشم و باید تکرار آخر رو دوباره اجرا کنم. بالاخره تونستم این تمرین رو با همه سختیش تو 13 دقیقه و 19 ثانیه و 82 تا برپی تموم کنم. این شد رکورد من. شما هم رکورداتون رو حتما برام بنویسید. امیدوارم که تمرین رو دوست داشته باشید و از انجامش لذت ببرید. اگه ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بذارید و مطمئن بشید که سابسکرایب هم کردید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.